یارب یارب تو مرا سرکش و مستم نکنی، در کار خودت کوتاه دستم نکنی. صبر و طاقتم ده در روزی سختی، محتاج به مردمان پستم نکنی. بی رنج و جفا صاحب عنوان نشوی، بر تخت رسی ولی سلیمان نشوی. در اصل اگر نیست خدا در دل تو، صد بار به حج روی مسلمان نشوی. زندگی را راه گفتم چاه بود است و دریغ، حاصل بود و نبودش آه بود است و دریغ. آرزو کردم که من با خنده سازم زندگی، خنده‌ام را گریه ها همراه بود است و دریغ. حیف آن عمر که در غفلت و عصیان گذرد، حیف آن روز که بی لذت ایمان گذرد. هر که هم جان و هم اموال به دنیا بفروخت، آخر از عالمی سه روزه پشیمان گذرد. باقی سربلند و موفق باشید دوستان عزیزم.